درود به مردم شریف ایران. امین بزرگر کشتیگیر و قهرمان کشتی استان شیراز، یکی از کشتیگیران ملی پوش در استان شیراز بود که رفاقت و روابط صمیمانه با نوید افکاری، دوست و رفیق خودش داشت و دو تا حریف تمرینی بودن با هم. و بعد از اینکه این اتفاق تلخ برای نوید افکاری افتاد، امین بزرگر تنها کسی بود و تنها کشتیگیری بود که در شیراز به حمایت از نوید افکاری پرداخت، چه در صفحه مجازی خودش و چه در دنیای واقعی، حالا در قالب پست، در قالب استوری، و همیشه از نوید افکاری حمایت میکرد. و از این رو امین بزرگر رو زیاد تحت نظر داشتن و اذیتش میکردن و نهاد حفاظت اطلاعات شیراز، آگاهی شیراز، مرتب امین رو میبردن، میآوردنش و چندین مرتبه خودم شاهد بودم از امین تعهد گرفتن که سکوت کنه و حرفی از نوید نزنه. اما امین بزرگر سکوتش، شعارش سکوت ما خیانت هست بود و هیچ وقت در برابر این ظلمی که به رفیقش نوید شده بود سکوت نکرده بود. امین بزرگر در اردیبهشت سال 1400 بود که ما با هم یه مسابقه کشتی رفته بودیم، جام تختی، و امین دو مسابقات سوم شد، نفر سوم جام تختی شد. و دقیقاً چند روز بعد اون مسابقه گذشت، یکی دو ماه بعد اون مسابقه بود که در خرداد ما یهو متوجه شدیم که امین ناپدید شده، چون من دو روز قبلش با امین تماس گرفته بودم و قرار شد به شیراز برم پیش امین، اما به گوشیش زنگ زدم گوشیش خاموش شده بود. و 4-5 روزی گذشت، هفته گذشت، به دوست مشترکمون که زنگ زدم، اونم از امین بی اطلاع بود و هیچ خبری از امین نداشتیم، تا اینکه این انتظارمون یه ماه، دو ماه، سه ماه طول کشید و دیدیم خبری از امین نیست. متاسفانه ما به اتفاق برادر و مادر امین و یکی دیگه از دوستامون به حفاظت اطلاعات، به آگاهی شیراز رفتیم و اونجا خبر ناپدید شدن امین رو بیان کردیم و یه پرونده‌ای برای امین باز کردن که قرار شد موضوع امین رو بهش رسیدگی کنن. و از این رو دیگه ما همیشه آماده باش بودیم، همیشه بهمون زنگ می‌زدن که چقدر با امین رفیق هستید و چه چیزایی از امین میدونید، یا امین با چه افرادی دشمنی داشت یا دشمنی نداشت و با چه کسایی در ارتباط بود. یه سوالایی که از همه ما دوستان امین پرسیدن. و گذشت 5 ماه از ناپدید شدن امین که گذشته بود و خبری از اطلاع و خبری هم از آگاهی به دست ما نرسیده بود دیگه. هیچ کاری واسه امین انجام نداده بودن، هیچ کاری واسه امین انجام نداده بودن، تا اینکه ما موضوع امین رو رسانه‌ای کرده بودیم. از اونجایی که من خودم میدونستم امین به دلیل حمایت‌هاش از نوید و اینکه همیشه از نوید صحبت میکرد تحت نظر بود همیشه، و ما با خبر شدیم که امین بزرگر 6 ماه در پلاک صد شیراز زندانی بوده. بعد از اینکه خبر امین رسانه‌ای شده بود، خیلی بیشتر به این موضوع پرداختن و خیلی جدی‌تر شدن در قبال این پرونده. هر روز ما رو می‌بردن و سوال می‌پرسیدن چه کسی این فیلم امین بزرگر رو رسانه‌ای کرده، چه کسی فیلم امین بزرگر رو در به رسانه‌های، می‌گفتن به رسانه‌های بیگانه داده که این خبر پخش بشه. و 6 ماه شد که دیگه امین ناپدید شده بود و هیچ خبری ازش نداد، تا اینکه حالا خبر امین و اسم امین سر زبونها اومد، تا اینکه به ما گفتن خبر به زودی از امین خبری خواهد شد. و دقیقاً 8 ماه از امین، ماجرای امین گذشته بود، 8 ماه از ناپدید شدن امین گذشته بود که یه شب یه روز به ما خبر دادن که استخونها و جسدی از یک کشتیگیر شیرازی در کوی دراک شیراز پیدا شده. از اونجایی که اسناد و از اونجایی که مثلا گوشی امین و لباسهای امین کنار اون استخونها پیدا شده بودن، حدس و گمانشون بر این بود که اون استخونها حتما یا اون جسد امین بزرگر باشه. و خود پیج 1500 تصویر
این خبر رو منتشر کرده بود و همچنین خبرگزاری های فارس، خبرگزاری های استان شیراز تایید کرده بودن که بله، جسدی در کوه دراک شیراز پیدا شده که مال امین بزرگه هستن. اما ما با خانواده امین که صحبت کردیم گفتیم حتما یک نمونه از دی ان ای استخون ها رو به خودتون بدن و قبول نکنید که مثلا این استخون ها الان مال امین هستن تا نمونه بگیرن. و وقتی این موضوع رو بیان کردن مخالفت کردن با خانواده امین و گفتن تست دی ان ای ما به کسی نمیدیم و هیچ نمونه استخونی به کسی نمیدیم، این نمونه رو برید تا خودمون به شما اطلاع بدیم که حالا اگه مثبت باشه که بیاید تحویل بگیرید، منفی هم باشه که حالا مال هر کسی باشن. و گذشت تست دی ان ای که تقریبا یک ماه، نهایت دو ماه میتونستن به ما بدن، چهار ماه طول کشید. چهار ماه این خبر رو به ما نداده بودن تا دقیقاً زمانی که انقلاب مهسا شروع شده بود، خیابونا شلوغ شده بودن، مردم توی خیابون ریخته بودن، اعتراض میکردن و انقلاب زن زندگی آزادی شروع شده بود. دقیقاً هفتم مهسا امینی بود که خبر دادن که این جواب دی ان ای مثبته و استخونا مال امین بزرگر هستن و بیاید این استخونها رو تحویل بگیرید و خاکشون کنید. در حالی که ما میدونستیم امین 6 ماه توی پلاک 100 زندانی بود، امین تحت تعقیب بود، امین به خاطر سکوت نکردنش گرفته بودنش و اومدن یه سناریوی کاملا چیده شده که بعد متوجه شدیم خانم و آقایی که توی کوه دراک استخونهای امین رو پیدا کردن خودشون مامورای نیروی انتظامی و حفاظت اطلاعات شیراز بودن و کاملا یه سناریویی چیدن که مرگ امین رو کاملا عادی جلوه بدن. و زمانی که گفتن جنازه رو تحویل بگیرید، استخونه رو تحویل بگیرید، قرار شد ما دوشنبه امین رو در دارالرحمه شیراز خاک کنیم که شنبه شب بود زنگ زدن برادر امین که شما اگه فردا روز یک شنبه این جنازه رو تحویل نگیرید تا چند وقت دیگه تحویلتون نمیدید. و در حالی که همه آماده شده بودیم واسه دوشنبه که این مراسم یاد بوده، بالاخره باشکوهی برای یکی از قهرمانان کشتی شهر، یکی از قهرمانان کشتی ایران بگیریم، متاسفانه در سکوت خبری و در سکوت از آن فقط چند تن از دوستان امین بودن که حالا در یک فضای کاملا امنیتی، در یک فضای کاملا بدون برنامه ریزی شده توسط همه، فقط تونستیم امین رو خاک کنیم و همین یه یادبود کوچیکی از امین به جا بذاریم. ما